سلام، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما الان توی هتلیم توی شهر همدان و توی این ویدیو میخوایم بریم به روستای ورکانه که یک روستای 400 ساله و سنگی و فوق العاده زیباست. البته خودمون تا حالا اینجا نرفتیم و میخوایم برای اولین بار با شما بریم و این روستای زیبا رو ببینیم که امیدوارم هم خود ما هم شما لذت ببرید. پس پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. خب دوستای عزیزمون، ما بعد اینکه 40-50 دقیقه از شهر همدان رانندگی کردیم رسیدیم به روستای زیبای ورکانه. اینجا ورودی روستا هستش. شما اگه از همدان به سمت ملایر که برید باید وارد جاده سد اکباتان بشید و بعد اینکه چند تا ده رد میکنید میرسید به روستای ورکانه. این روستا هم یه روستای سنگیه و قدمتش رو تخمین زدن که به دوره صفویه برمیگرده و در واقع باید حدود 400 سال این روستا قدمت داشته باشه. اینجا هم که دارم نگاه میکنم نوشته سفره‌خانه سنتی علالبدل که مربوط میشه به سریال تلویزیونی علالبدل که سال 95 از تلویزیون پخش میشد. خیلی محبوب بود. لوکیشن اون سریال این روستا بود و کلا تو این روستا فیلم برداری کردن. من شما رو جایی ندیدم احتمالاً. من که بار اولم شما رو میبینم. منم چون شما رو تا حالا جایی ندیدم. برای همین بعد پخش سریال خیلی این روستا معروف شد و یه سری از اهالی هم میگن که خیلی ساخت و سازهای جدیدی هم بعد پخش این سریال که معروف شد تو این روستا انجام شده. حالا بریم جلوتر خونه‌های قدیمی رو بهتون نشون بدم. همین اول هم یه دونه خونه دارید میبینید که فوق العاده زیباست با سنگ و خشت و چوب. به به. هرچی که به سمت مرکز روستا نزدیک میشیم خونه‌های قدیمی و سنگی داره بیشتر میشه. این کوچه رو به نظرم بریم، فکر کنم خونه‌های قدیمی زیاد داشته باشه. اینو بهتون بگم روستای ورکانه از دو تا کلمه ور و کانه تشکیل شده که ور به معنی کنار هست و کانه هم به معنی چشمه و ورکانه یعنی در کنار چشمه قرار گرفتن. معادن سنگ زیادی در کنار روستا هستش. به همین دلیل در قدیم به خاطر وجود این معادن خونه رو از سنگ می ساختن. البته سنگ مقاومت زیادی در برابر آب و هوا داره چون اینجا یه منطقه سردسیره و زمستونا خیلی هوا سرد میشه و به همین دلیل خونه رو با خشت و سنگ می ساختن.
سلام. اینجا دیگه فکر میکنم محله قدیمی روستا هست، چون من از یکی از اهالی سوال کردم که جای قدیمی کجاست بریم، اینجا رو معرفی کرد و از خونه ها و یک سری باغ ها، دیوار باغ ها دارم میبینم، به نظر میاد که مربوط میشه به همون دوره صفویه و محله قدیمی در واقع روستا ورکانه اینجاست.
اگه بخوام بهتون بگم که بهترین زمان سفر به این روستا کی هستش، به خاطر اینکه این روستا تو ارتفاع 2200 متری از سطح دریا هست، پاییز و زمستونای سردی داره. برای همین به نظرم بهار و تابستون بهترین زمان برای سفر به این روستا هستش. تو این دوتا فصلم خیلی گردشگر میاد. اما اینم بگم که الانی که داریم این ویدیو رو میگیریم، اینجا هستیم اواخر مهر، اوایل پاییزه، گردشگر خیلی کمی هست اینجا، ولی رنگ برگ درخت‌ها خیلی قشنگه، هوا هم هنوز سرد نشده و خیلی مطبوعه و اگه اوایل پاییزم بتونید به اینجا بیاین هم خیلی قشنگه. چه سکوتی داره این روستا، اصلا صدای پرنده هم که میاد فوق‌العاده است، خیلی آرامش خوبی داره، جاتون واقعا خالی، آدم لذت میبره وقتی تو این روستاها قدم میزنه دور از هیاهوی شهر، خیلی لذت بخشه. از این کوچه که بریم میرسیم به همون ورودی ده که ازش اومدیم و فکر میکنم که تو این ویدیو تونستیم تا جایی که میشه روستای ورکانه رو به خوبی نشون بدیم. امیدوارم که لذت برده باشید. حتما نظرتون رو به ما درباره این روستا، کلا ویدیوها، تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.